سلام خدمت همه دوستان عزیز. به قسمت جدید دوره خوش اومدین. توی این قسمت قراره که یه لول دیزاین کوچیک داشته باشیم که اونو ازش فیلم نمیگیرم چون خیلی طول میکشه و لول دیزاین یه چیز سلیقه‌ایه و یه کاری میکنیم که زامبی تولید کنه خود بازی خود به خود زامبی ها بیفتن دنبال ما، مثل بازی زامبی توی کال آف دیوتی بلک آپس. کلا زامبی های کال آف دیوتی همینجوری زامبی خودش تولید میشه و میاد میفته دنبال ما، اون کار رو انجام بدیم و یه سری کارهای دیگه. خب اول من و قراره که واسه زامبیمون صدا هم بذاریم. خب اول من این لول دیزاینر رو انجام میدم و وقتی که دارم انجامش میدم ویدیو رو قطع میکنم که الکی وقتمون گرفته نشه. و لول دیزاین هم سلیقه‌ایه، خودتون باید با سلیقه خودتون انجام بدین. خب دوستان تا اینجا ما یه لول دیزاین داشتیم. این لولیه که مرحله‌ایه که ما درست کردیم یا هر چیزی. خب من اومدم چیکار کردم، اینجا رو که ساختم الان میخوام این نور بازی رو مثل شب بکنم که بازیمون توی حالت تاریک طوری باشه که بیشتر حال بده. خب این کارو کردم و اومدم توی ویندو، قسمت ویندو، رندرینگ، لایت ستینگ و این فاگ ما رنگش آبی بود، اومدم رنگش رو گذاشتم روی خاکستری. حالا شما میتونید این کارو نکنید. و یه کار دیگه هم که الان میخوام انجام بدم، این پلیر رو میام انتخاب میکنم، میرم توی بخش کامرا، به دوربینمون یه لایت میدم، لایت پوینت لایت، نه پوینت لایت نه، لایت از نوع آها. خب یه لایت بهش دادم که مثلا یه جور چراغ قوه یا هر چیزیه که ما داریم. یکم نورش کمه، نورش رنجشو اینو بیشتر میکنم، یکم میذارمش روی نوک اسلحه، رنجشو بیشتر میکنم. خب حالا ببینیم چی شد. بله یه مشکلی هم تو کد پلیر داریم که اونم الان حل میکنیم. خب توی کد پلیر، نه توی کد رایفل 3، این قسمتی که اینجاست من کنترل سی میزنم، کپیش میکنم این یه تیکه رو و میام اینجا و این تایمر شاتو من میزنمش روی 3 ثانیه. حالا این قسمت رو کپی میکنم، کنترل سی، میام اینجا کنترل وی، خب کنترل اس میزنم سیوش میکنم. خب این بنده خدا رو بیاریم پایین. خب یه بار دیگه پلی میکنیم. خب مشکلمون حل شد.
این تا اینجا. حالا میخوام یه چیزی بذارم که خودش زامبی تولید کنه. اول این زامبیمونو میبرمش اینور، میام توی پیرفبا. آها زامبیمون هستش. خب اپلای میزنم. اوکی، حالا زامبیمونو از اینجا پاکش میکنم. کجاست؟ ایناش. زامبی ها اینجا پاکش میکنم. خب میام اینجا توی این پکیج، توی بخش پریفاب، این پکیج رو من گذاشتمش روی سایت اینجا و میگردم. خب اینجا ما میتونیم چی بذاریم که زامبی ها توش در بیان. یه علفی چیزی بذاریم، بوته‌ای مشابهی بذاریم که زامبی ها ازش بریزن بیرون. حالا هرچی شما میتونید هر چیزی که دوست دارید بذارید. من خودم یه چی پیدا کنم.